سلام بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس هشتم را میخوانیم. درس هشتم امروز ما جابر بن حیان می باشد. امام علی علیه السلام میفرمایند عالم کسی است که از آموختن دانش خسته نشود. بالای متکیان امیرالمومنین حضرت علی علیه السلام فرماتے ہیں کہ عالم وہ ہے کہ جو علم حاصل کرنے میں کبھی تھکا نہ ہو. اسی روایت کے ساتھ فرمان کے ساتھ ہم آج کا درس شروع کرتے ہیں. الف لطفاً پاسخ دهید. جواب دینا ہے آپ نے. جابر بن حیان کی بود یا چه کسی بود؟ دو خصوصیت برجسته جابر بن حیان را بنویسید. 3 نوشته های جابر درباره چه موضوعاتی است؟ 4 روش تحقیقاتی جابر چه بوده است؟ 5 چرا جابر را پدر علم شیمی می‌خوانند؟ خب جلو میریم. ب پرسش مناسب بنویسید. यहाँ पर जवाब दिए गए हैं तो आपने इन्हीं जवाबों में से सवाल आपने निकालना है. जवाब देखें. از شاگردان امام جعفر صادق علیه السلام بود. متکی بودن تألیفات وی بر تجربه های دقیق و آزمایش های علمی. ترکیب شیمیایی جوهر گوگرد. لطفاً جمله بسازید. تجهیزات جنگی، پیشرفت کردیم، اکتشاف ویژگی، تحمل، صنایع. خب جلو میریم. صفحه 44 حرف ت. به این اشخاص چه میگویند؟ کسی که درباره موضوعی تحقیق میکند و به مطالعه و بررسی میپردازد. 2 کسی که در پی آزمایش های بسیار چیزی را کشف میکند. آن که وقایع و حوادث تاریخی را ثبت میکند. 4 آن که بالاترین مقام دولتی در استان است. 5 کسی که با تعریف بیجا از دیگران میخواد او را فریب دهد. خب صفحه 45 حرف تا. هم معنی واژه های مشخص شده را بنویسید. جو نشان लगाया गया है उसका आपने माना लिखना है या हम माना लिखना है. جابر با پشتکار و علاقه فراوان در جلسه های درس امام حاضر می شد. 2 قدرت تحمل او در کارهای طاقت فرسا باعث ترقی و کمال او گشت. 3 بیشتر آثار این دانشمند بزرگ مورد تایید و استفاده محققان قرار گرفته است. حرف جیم. لطفاً به زمانهای خواسته شده تبدیل کنید. 1 او رساله های متعدی در علم شیمی به رشته تحریر در آورده است. به این جمله ماضی استمراری و مضارع اخباری تبدیل کنید. 2 تو را در سخن به چنگ بالا سپارند و خود به کرد دیگری حلقه زنند. نرو مضارع مستمر، مضارع التزامی. 3 نگاه بر معنای جوان در دل او امیدی برانگیخت. ماضی مستمر، امر مفرد. چه کسی حاضر است که از ساعت برای من خبر بیاورد؟ امر جمع، ماضی ساده یعنی ماضی مطلق. خب جلو میریم. حرف چه. لطفاً تصحیح کنید. این جمله که آپ تصحیح کرنا है. حضرت آیت الله خامنه‌ای یکی از بزرگتر علمای جهان است. 2 جابر در اکثر رشته علمی به امام صادق اسلام بهره می گرفت. آیت الله بهجت از درخشان ترین شخصیت علمی و عرفانی بود. ایشان واقعا انسان بسیار طاقت فرسای بود. از بخیل مشورت مکن زیرا او تو را از گشاد دست باز دارد. خب با हम بخندیم. लतीफ़ आ गया देखें. معلم شاگرد से क्या कहता है? معلم कहता है कि میتوانی با صادق جمله بسازی؟ میتونی با صادق جمله بسازی؟ شاگرد بله من و علی و رضا رفتیم به پارک. معلم پس صادق کو؟ شاگرد هر چیل تماسش کردیم नहीं آمد. معلم कहता है कि आप ये जो
सादिक नाम का लड़का है, इससे आप जुमला बनाएं, सादिक से। शेर कहता है ठीक है। कहता है कि मैं और अली और रज़ा पार्क गए। ये जुमला उन्होंने बनाया, शागिर्द ने। मौलवी कहते हैं बस वो जो मैंने सादिक के जुमला बारे में कहा था कि सादिक वो कहाँ है। शागिर्द कहता है कि जितना भी उसका मैंने इल्तिमास की, उसको मैंने कहा कि आओ आओ, लेकिन वो नहीं आया। खूब सफ़े चलो हफ्त हरफ हा लुत्फ़ान वाजिब साज़ी करदे व बिदिलख़्वाह यकी मानी कुनीत। जो जिस तरह यहाँ पे अल्फाज दिए गए हैं, जो आपका दिल करे उसका माना आपने करना है। तारीख, फरूहिश, होश्त व चश्म اینا رو مکمل کامپلیت. خب تمام شد. इनको आपने मुकम्मल करना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं। दुआ में याद रखें। खुदा हाफ़िज़ नासिर।